بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و عترته الطیبین الطاهرین. اللهم انه یحجبنی عن مسألتک خلال ثلاث و تحدونی علیها خلة واحدة. یحجبنی امر امرت به فابتعت عنه و نهی نهیتنی عنه فاسرعت الیه و نعمت انعمت بها علی فقصرت فی شکرها یا فقصرت فی شکرها و یحدونی علی مسئلتک تفضلک علی و یحدونی علی مسئلتک تفضلک علی من اقبل بوجهی الیک و وفد بحسن ظنه الیک از جمیع احسانک تفضل و از کل نعمک ابتداء. خب، به حول قوه الهی، بعد از بیان مقدماتی در بحث اعتراف و بیان حقیقت توبه، وارد می شویم به متن دعای دوازدهم. در این سفراز اول که به هم مربوط هست، حضرت یک مقدمه سازی می کند برای یک ابتهال و یک تضرع و همون اعتراف و برای طلب توبه. اول یک نمای کلی از این سفراز اول پیدا کنیم، توجه به ترجمه اون داشته باشیم. عرضه می دارد پروردگارا سه خصلت، خلال خصلت خواهیم گفت، سه خصوصیت، سه خصلت مرا از این که چیزی از تو بخواهم باز می دارد. یحجبنی، باز می دارد. و تحدونی علیها خلتون واحده، و یک خصلت مرا به درخواست از تو ترغیب می کند، تشویق می کند. در فراز دوم عرضه می دارد اون سه چیزی که مرا باز می داره که چیزی ازت بخوام، کاری که خودم کردم، از امری که به آن فرمان دادی و من در انجامش کندی کردم، کاری که مرا از آن نهی نمودی و من به سویش شتافتم، و نعمتی که به من بخشیدی ولی در شکرگزاری آن کوتاهی کردم. اینو باعث میشه من خجالت بکشم، شرم کنم، بیام از تو چیزی بخواهم. در فراز سوم اما و یحدونی علی مسئلتک تفضلک علی من اقبل بوجه الیک، اون چه مرا بر درخواست از تو ترغیب می کند احسان توست به آن که با نیت پاک به تو روی آورده و از طریق خوشگمانی به درگاه تو آمده، زیرا که تمام احسانهایت از روی تفضل است و نعمتهایت همه بی سبب و بدون سرآغاز، بدون، یعنی همه ابتدائه، بدون این که خواسته باشه کاری از من صادر بشه خودت اول تفضل میکنی. خب، حالا این ترجمه کلی این سفراست.
بیاییم وارد مفردات بشیم. این که حضرت عرضه داشت اللهم انه یحجبنی، این ضمیر در انه ضمیر شأنه، ضمیر غایب که در صدر جمله خبریه میاد و وقتی که این جور ضمیری میاد نشانه این است که متکلم میخواد یک مطلبی رو درشت و با عظمت مطرح کند، که بصریون به این ضمیر میگن ضمیر شأن. اللهم انه یحجبنی عن مسئلته، همانا شأن این است، مطلب این است، موضوع مهم این است. این انه این ضمیر شأن لتعظیم و تفخیم. خب این یحجبنی از ماده حجبه، حجبن مثل قتله قتلن به معنای منع است. یحجبنی یعنی یمنعنی، خدایا حجاب می شود مرا از خواستن از تو، حجاب می کند مرا خواستن از تو، سه چیز یعنی منع می کند، باز می دارد. خب حالا این حجاب که در تعبیر حضرت سید الساجدین آمده چی هست؟ حجاب به اون حائلی و مانعی گفته می شود که بین دو شیء قرار می گیرد که دو شیء به هم تلاقی نکنند، برخورد نکنند. خودش دو شیء یا اثر اونها، مثلا یه چیزی مانع بشه از اینکه این آب به اون جوی برود، یا مثلا آثارش یعنی رطوبتش و امثال ذلک. شما ایزوگام میکنید، دیوار میکشید، این میشه حجاب. حالا گاهی این حجاب عزیز من و اون دو شیئی که حائل هست مادی هستن یا معنوی هستن، و گاهی وقتا یکی مادی هست یکی معنوی هست، اون دو شیء. این مانع و حجاب هم گاهی وقتا خودش خود این مانع گاهی مانع این عذرخواه هم از عزیزان که صدا بسته بوده. بله ما کاری که کردیم تا الان برای دوستان این عبارت این سفراز را ترجمه کردیم با هم. یک اشاره کلی می کنیم که در این سفراز اول حضرت سید الساجدین عرضه می دارد سه چیز باعث میشه من از تو سوالی و تقاضایی نداشته باشم، اما یک خصوصیت به من اجازه میده به این که از تو تقاضا داشته باشم. اون سه خصوصیتی که مانع منه امری بود که مخالفت کردم، نهی بود که مرتکب شدم، و شکری بود که کوتاهی کردم. اما اون چی که باعث میشه که من بیام از تو تقاضا بکنم، تفضل تو نسبت به کسی که خالصانه به درگاهت بیاد و عرض کنم خدمتتون بین که به حسن ظن نسبت به تو داشته باشه، به خاطر اینکه تمام احسانهای تو تفضل و همه نعمتهای تو ابتدا و بدون پیشینه است. این ترجمه کلی. انه رو عرض کردیم ضمیر شأن، ضمیر شأن که بصریون معمولا اینجور جایی که در جمله خبریه انه در میاد میخواهد متکلم تعظیم کند، تفخیم کند مطلب را، همانا این چنین است، این میگه ضمیر شأن. انه یحجبنی، یحجبنی رو عرض کردیم که از
حجبه حجبن از باب قتله منای منعه یحجبونی یمنی یمنعونی، باز می‌دارد مرا. خب حالا این حجاب که یک حائل بین دو شیء هست، این حجاب یا حائل بین تأثیر دو شیء به هم هست، گاهی وقتا این حجاب خودش مادی هست، گاهی معنوی هست. اون دو شیئی که این حجاب بینشون هست، اینا گاهی مادی هستن، گاهی هر دو معنوی هستن، گاهی یکی مادی هست یکی معنوی هست. این حرف کلی بود که زدیم، صداقت بود، ازتون عذرخواه هستم. عرض کنم به این که دقت بکنید در قرآن برای همه اینا نمونه داریم، درباره حجاب، حجابای مادی، حجابای معنوی. مثلا عرض کنم خدمتتون به این که در سوره مبارکه احزاب آیه 53 بفرماد به این که و اذا سألتموهن متاعا فسألوهن من وراء حجاب. شما اگر از زنهای نامحرم چیزی خواستید تقاضا کنید، از وراء حجاب، از پشت پرده از آنها چیزی بخواهید. که در اینجا هم طرفین مادی هست، این یک آدمه، اونم یک خانومه، حجاب هم حجاب مادی هست، به خاطر یک پرده‌ای، برزنتی، دیواری، دری، امثال ذالک، که این حجاب اون حاجز از تلاقی طرفین هست، جسمن او نظرن، یعنی یه جوری باشه که بدنتون به هم نخوره و یا نگاهتون به هم نیفته نسبت به زن نامحرم. خب اون خانم در درون خانهش هست، پوشش هم نداره، شما چیزی ازش میخوای بگیری، خب من وراء حجاب باشه. این حجاب یحجبونی. یا در سوره مبارکه اعراف آیه 54 میفرماد بینهما حجابون، یعنی بین اصحاب الجنه و النار حجاب است، که این یکی به اون طرف و اون یکی به این طرف نمیاد. که حالا این حجاب ممکنه حجاب جسمانی باشه، که در سوره مبارکه حدید میفرماد فضور به بینهم به سور، سور یعنی دیوار. حالا اون دیوار های دیوار مادی هست یا یک دیوار معنوی هست، انشالله میریم میبینی، انشالله میریم میبینی. یا و من بیننا و بینک حجابون، در سوره مبارکه فصلت آیه 5، یعنی بین ما و بین تو حجاب است، یعنی فاصله هست، موانع هست، فرق هست، تفاوت هست. حجاب است یعنی ما بینمون تمایز هست، از حیث عقاید، از حیث اخلاق، از حیث اعمال. عرض شد به این که خب این معلوم میشه که این حجابی که بین ما و بین شما هست، بین ما و شما فاصله است. آقا ما با هم دیگه، عرض شد به این که از یک مقوله نیستیم، ای از بین و یک مقوله نیستیم. این حجاب، حجاب معنوی هست، حجاب، حجاب اعتقادی هست. یا ببینید، میخوام که ذهنت باز باشه، که انه لیحجبونی، چه حجابی بین ما و خدا؟ حجاب انواع داریم، مادی هست، معنوی هست، جسمی هست، روحی هست. در آیه مبارکه شورا آیه 51 و ما کان لبشر ان یکلمه الله الا وحیا او من وراء حجاب، با هیچ بشری خداوند متعال حرف نمیزنه مگر به صورت وحی و یا از وراء حجاب، یعنی از پشت مانع. پس خداوند متعال سخن گفتنش با بشر از نوع متعارف و معمول بین آدما نیست که مواجهه و مقابله و رو در رو بوده باشه، به کلمات و جملات مادی و دنیایی بوده باشه، نه، بلکه به طریق وحی و یا این که کلامش رو و سخنش رو القا کند به قلب مخاطب، و یا این که یک کلامی در وراء حجاب، یعنی که مثلا صدایی در کوه ایجاد بشه و او بشنوه، طرف بشنوه. توجه فرموده که این میشه حالا حجاب معنوی، حجاب مادی. عرض کنم بین که این یک نوع حجابه. و همین جوری کلا انهم ان ربهم یوم اذن لمحجوبون، روز قیامت در متففین آیه 15 آدم ها از
حجاب بین خدا و بین عبد هست، خب این حجاب چه حجابی است؟ حجاب معنوی هست. خداوند متعال که حجابش حجاب مادی نیست. حتی خداوند ممنوع از بندگان بالمعنویات هم نیست. خدا هیچی برش حجاب نیست، هیچی برش مانع نیست. این انسان هست که بینش و خدا حجاب ایجاد میشه، که این حجاب حجاب معنوی هست. حجاب مادی هم نیست که بین ما و خدا حجاب مادی بشه. بین ما و خدا، خدا حجاب مادی نیست، حجاب معنوی است. یعنی عدم لیاقت، یعنی گناه، یعنی عرصت خدمت شما، قصاوت قلب و امثال ذلک حجابه. خب این هم عرض کنم به این که از این مطلب که اینا محجوبن در قیامت، یعنی از لذت مناجات، از لذت گفتگو، از لذت تعامل، از لذت عنایت خدا، رضایت خدا، از این محجوب هستن. و عبد در حجاب هست، یعنی محروم هست از این که توجه قلبی کند به خدا، از توجه خشیتی کند به خدا، نور خدا بر قلب او تجلی کنه. محجوب این نور تجلی نمی کنه. لذا در اون دعا، در اون دعای مناجات شعبانیه، در اونجا میگیم که الهی حبلی کمال الانقطاع الیک و انر ابصار قلوب نابضیا نظرها الیک حتی تخرق ابصار القلوب حجوب حجوب النور، تا چشم دل ما حجاب ها رو بدرد، پاره کند. چه حجاب هایی؟ حجاب های نورانی را. حجاب بین انسان و خدا حجاب معنوی هست. انه لیحجبنی عن مسألته. دقت فرمودی چه جمله مهمی است. حضرت سید الساجدین عرضه می دارد خدایا حجاب می شود بین من و تو از این که از تو بخواهم کارای خودم، حجاب می شود. این حجاب معنوی هست. سه چیز حجابه، حجابه ترک امر الهی، انجام نهی الهی و امتناع از شکر الهی. اینا چه حجاب هایی هست؟ خب ما این و بدونیم این انواع حجاب هست چطوری هست، تا این که تطبیق کنیم بر این ما نحن فیه، که اینها رو حضرت تعبیر به حجاب کرده. کار خدا به زمین بگذری حجاب ایجاد میشه، امر خدا اطاعت نشه حجاب ایجاد میشه، نهی خدا رو مرتکب بشی حجاب ایجاد میشه. مانع ایجاد میشه. برهنگی برهنگی است. برهنگی برهنگی، خود برهنگی حجاب، حجاب واقعی که بعضی از حجاب فرار میکنن، حجاب واقعی یعنی مانع فیض برهنگی است. اون پوشش عفاف است، اطاعت امر الهی است. ولی یضربن بخمرهن علی جیوبهن، این برداشتن مانع بین انسان و خداست. اطاعت امر خداست، دوری از نهی خداست. هی بشر نادان فهم درستی نداره، شعور درستی نداره. حجاب اگر میخوای برداری، حجاب دل بردار. حجاب سر برای چی برمیداری؟ بیشعور. حجاب سر نهی خداست اگر برداری، امر خداست اگر بگذاری. پوشش تن انسانی، تو حیوان که نیستی که همطور رها باشه عور در خیابان و بیابان مثل وحوش. بله مثل وحوش، تو انسان هستی. خداوند لباس زیبا برات قرار داده. انزلنا الیکم لباسا یواری سوآتکم و ریشا. خیلی عجیبه که تفکر وقتی نادانی و جهالت شد، اون چرا که خداوند زینت قرار داده، این آدم نادان برای خودش مانع میدانه. خدا می فرماد من این رو برای شما زینت قرار دادم. ریشم، ریش نه ریشه پرپت و پهن ما، نه، ریش یعنی زیبایی. ما برای شما لباس قرار دادیم، زیبایی قرار دادیم. اون حجاب نیست، اون در حقیقت اسمش اون عفت هست، اون پاک دامنی هست،
اون اطاعت امر خداست. حجاب واقعی اون حجابی است که بین انسان و خدا باشه. توجه و انر ابصار قلوبنا بالضیاء ندرها الیکت حتی تخرق ابصار القلوب حجب. همین حجب، حجب نور را، حجب نور اینا رو پاره کنه. خب این در رابطه با یحجبونی، انواع حجاب و نوع حجاب، موانع اون معنای منفیش. اما ان مسئلتک، باز می دارد مرا از تقاضا کردن از تو. مسئله چیه بابا؟ مسئله معلوم مصدر میمی هست. میگیم سألت العافیت سؤالا و مسئلتا، یعنی طلب تو، مطالبه کردم، خواستم. منتها هنا نکتتون مهمتون فی معنى المسئله، خدایا باز می دارد مرا، حجاب می شود مرا از خواستن از تو، مطالبه کردن از تو. این مسئله ریشش که همون سؤال هست، سأله هست، طلب چیزی از شخصی، مطالبه کردن. منتهی این مطالبه کردن اعم از این است که خبری باشد، مالی باشد، علمی باشد، عطایی باشد یا شیء دیگری باشد. مسئله اعم دیگه، مطالبه. منتهی شیخنا برای هر یکش عرب یک اصطلاح دارد، هر مطالبه ای رو یک عنوان داده. توجه فرمودید؟ عرض کنم خدمتتون که این مسئله که به معنای مطالبه هست، اگر اون چی که ما مطالبه می کنیم خبر باشه، اینو اصطلاحاً میگن استخبار، این طلب خبر، طلب خبرویت. مثل که در قرآن بفرماد ولئن سألتهم من خلق السماوات والارض، اگر از اونا سوال کنی چه کسی آسمان و زمین رو خلق کرده، چه کسی آسمان رو، یعنی طلب خبر میکنی دیگه، یعنی طلب ازشون خبر میگیری، سوال میکنی که سوال میکنی یعنی مطالبه میکنی. چه مطالبه میکنی؟ میگه خبر بدید به من که کی خلق کرده آسمان. لا یقولون الله، جواب بدن لا یقولون. گاهی یک علم رو سوال میکنی، قبلی چی نبود، قبلی علم نبود، ازش سوال میکنی، مهاجم میکنی، میگی من خلق السماوات و خبر بده به من، بگو کی خلق کرده آسمان و زمین رو. الی قولن الله. اما گاهی وقتا یک مطالبه ای که میکنی مطالبه علم است، یک مطلبی رو میخوای بدانی، اینو بهش میگن استعلام. مثل که میگیم یسالونک عن الروح، ای پیغمبر میان از تو سوال میکنن، سوال میکنن میگه خبر بده، نه یعنی آگاهمون کن. توجه فرمودی؟ فرق داره. یسالونک عن الروح، قل الروح من امر ربی. یسالونک عن الساعه ایان مرساها، از ساعه سوال میکنن روز قیامت، که قل انما علمها عند ربی. بله، او چیزایی که از خور فکر بشر خارجه، خدا میفرماد بین که حالا باید روز رشد کنی تا بفهمید. ساعه میخوای بفهمی باید بین قیامت رو درست درک کنی، روح رو میخوای بفهمی. همجور که نمیشه از راه رسیده، عرض کنم به این که میخوای روح بفهمی چیه. روح من امر ربی، امر رب رو بفهم بعد میفهمی روح چیه. بله، تنزل الملائکه و روح، که خدا به امر رب میان نازل میشن ملائکه، این امر رب رو بفهمی روح رو میفهمی چی. خب گاهی پس بنابراین چیزی که سوال میکنیم، مطالبه میکنیم، خبر است میشه استخبار، گاهی علم است میشه استعلام، گاهی عطا است میشه استعطا. مطالبه عطا، نه علم نه خبر، عطا، عطیه. مثل که قرآن فرماد و ما اسألکم علیه من اجر، من از شما سوال نمی کنم اجر را، یعنی مطالبه عطا نداره، مطالبه اجر نداره. دقت فرمودید؟ خب از این سوال با
و هم متفاوته. قل لا اسألكم علیه اجرا الا المودت فی الغربا. خب گاهی وقتا هم این سوال به معنای مطالبه عن عمل از کاری هست، مثل که یسألو که اهل الكتاب ان تنزل علیهم کتابا، اهل کتاب از تو میخواهند که بر اونها کتابی نازل کنی، یعنی یک همچون کتاب از آسمون بیفته تو مشتشون که ببینن. خب این مطالبه چیه؟ یعنی یک کار میخوان، نه علم، نه خبره، نه عطاه، ولی یک کار میخوان. گاهی وقتا هم سوال عرض کنم به این که مطالبه عذابه، یه سأل سائلون به عذاب واقع، مطالبه کرد که از قرینه میفهمیم این سوال به چه معنا هست. سأل سائلون به عذاب واقع، به از اون عذاب واقع میشه که لی کافرین لیس له دافع. خب این عرض شد به این که این ماده سوال و ذاتن این ماده سوال متعدی به نفسه، متعدی به دو مفعوله. توجه فرمودین؟ سوال کردن اهل کتاب تو را، این که نازل کنی کتاب را. توجه فرمودین؟ سوال کردن تو را که نازل کنی کتاب را، دو مفعوله دیگه، درسته؟ یعنی به نفسه متعدی به دو مفعول هست. و گاهی وقتا این تعدیش در اون مفعول دوم به وسیله با یا به ان هست، گاهی متعدی به اینها هم، یعنی این که متعدی به نفسه دو مفعول داره، گاهی وقتا اون مفعول دوم متعدی به ان و با هست، که خب حالا اینا به حسب احتیاط فرق داره. این یک مطلب. پس سوال متفاوت هست به معنای مطلوب، مطلوب چی هست در این ماده سوال نهفته است. فرق بین این خود سوال و طلب چیه؟ باز اینم بدونیم بد نیست. فرق بین سوال و طلب اینه که شیخنا، طلب یک خصوصیت نفسی قائم به ذات و به نفس و احتیاج به ظهور و اظهار نداره. عرض شد بین که حتما خواسته باشه اظهار بشه. شما مطالبه داری، میخواهی یک کمال معنوی را، حرکت میکنی، به کسی هم نمیگی، حرکت میکنی میری حرم از معصومه، حرکت میکنی نافله شب میخونی. عرض شد بین که این طلبه، و معمولا در طلب یک نوع الزام هم هست. طلبه دیگه، طلب یک نوع الزامه، توش تو معناش الزام نهفته است، به خلاف سوال که در سوال احتیاج به عرض کنم بین که ظهور داره. سوال مسئله است دیگه، مسئله میخواستن، غیر از مطالبه. مطالبه ممکنه درونی و ذاتی انسان باشه، سوال عرض این اظهارش نکنید، اما سوال حتما اظهار توش هست، و البته توش الزام نیست، توی سوال الزام نیست، ممکنه محقق بشه ممکنه نشه، ولی در طلب الزام هست، در معنای طلب. حالا اینا رو معمولا در بحث صيغه امر و اینا در اصول هم خونده اید. این درباره مفردات این جمله، درباره ضمیر شأن، درباره حجاب، درباره مسئله. و اون جمله کلمه بعدیش هم که خلال ثلاث، خلال بالکسر، خلال به معنای خصلت، خلال جمع خله مثل خصله، هم وزنن و هم معنن به معنای خصلت. یعنی چی؟ یعنی یه حالت، یک موقعیت، یک شرایط. خدایا باز داشته است مرا از خواستن از تو این حالتی که این حالتهای سگانه، این خصلت‌های سگانه، این وضعیت سگانه من، ترک امر تو، انجام نهی تو و ترک شکر تو، که این خلال به معنای حالت و موقعیت و امثال زاده.
اما و تحدونی علیها خلتون واحده، عرض شد بین که تحدونی، این تحدونی چیه؟ حدوته علا کذا، حدوف به معنای برانگیختنه. وقتی که عرب میخواهد شتر رو راه بیاندازد میگه حدوت الابل، شتر رو من تشویقش کردم، راهش انداختم. عرض شد به این که یک قنایی، یک صدای خاصی از خودش عرب در میاره. حالا ما الان بلد نیستیم این شتر چرونهای عرب، اینجا باید اگر می بودن استاشون ضبط کرده بودیم براتون میگذاشتیم، با اون صدای خاص. عرض کنم یکی چوپونا هم همونجوری صدای خاصی دارن، نگنه خاصی میزنن، گله را میاندازن، شتر چر، این رو میگن حدو. حدو یعنی شتر رو راه انداختن، شتر رو تهیج کردن، این او قناع خاصی است برای شتر. جناب ابن اسیر در نهایه در جلد یک صفحه 355 ایشون گفته در حدیث دعا هست که تحدونی علیها خلتون واحده، همین جمله ای که در این دعای شریف هست، ایشون فرموده معنای تحدونی علیها خلتون واحده یعنی مرا وادار میکند، تبعثنی و تسوقنی علیها، مرا وادار میکند و سوق میدهد بر این دعا خصلتون واحده، خله من خصله، خصلتون واحده من حدو الابل فانه من اکبر الاشیاء علی سوقها و بعثها. میگه بهترین چیزی که شتر را میاندازه همین حدو، لذا حضرت تعبیری چی کرده؟ تحدو کرده. و تحدونی علیها خلتون واحدتون، یعنی اون چه که در من انگیزه ایجاد میکنه، مرو سرپا نگه میداره برای خواستن از تو، تشویقم میکنه، لذا با کلمه تحدو، تعبیر دیگه نیاورده، تحدو آورده. اون چه که عرب برای شتر به کار میبره، برای ما آورده که اون معنای بعث و سوق و تهییج و اینها از تو شکمش در بیاد. خب تا حالا این جملات در اون فراز اول معنا شد، یحجبونی رو گفتیم، مسئله رو گفتیم، خلال رو گفتیم، تحدونی رو گفتیم، خله رو گفتیم و اقتضاعاتش رو گفتیم، تفاوت مسئله و طلب رو گفتیم و اینکه مسئله در جاهای مختلف به کار میره. حالا یحجبونی امرون امرت بهی فابتبت، ان شاء الله للکلام تتمتون فردای درسی. موفق و منصور باشید، التماس دعا.